کریم خان هر روز صبح می نشست تا حرف دل مردم رو بشنوه. مرد حقه‌بازی اشکریزان به نزد کریم خان رفت و به او گفت من از روزی که به دنیا اومدم نابینا بودم. سالها با این بدبختی زندگی کردم تا یه روز با 1000 زحمت به آرامگاه پدرتون رفتم. چسبیدم به قبرش و التماس کردم تا چشمانم بینا شوند. اونقدر گریه کردم که از حال رفتم. در خواب دیدم یه مرد بزرگوار اومد بالای سرم و گفت من پدر کریم خانم چشماتو شفا دادم. از خواب که بیدار شدم دیدم دنیا رو میبینم. واسه همینه اینجوری گریه میکنم. اومدم فقط بگم چه پدر بزرگواری داشتید. کریم خان گفت همه درباری ها رو بیارن. وقتی اومدن رو کرد بهشون و گفت این مرد رو نابینا کنید. همه جا خوردن. گفتن قربان از او درگذر این آدم یک شیاد است. آمده تا با چاپلوسی سکه‌ای بگیرد. کریم خان کمی آروم شد و گفت چشماشو در نیارید. ولی ببندیدش به چوب و بزنیدش. کریم خان گفت پدر من تا زنده بود دزدی میکرد. من که به اینجا رسیدم یه مشت چاپلوس برای خوش آمد من رفتن براش مقبره ساختن و حالا تو اومدی ازش امامزاده ساختی و معجزه هم بهش چسبوندی. ای کاش چشماتو درآورده بودم. میرفتی دوباره ازش شفا میگرفتی.